اینجا این کتفیش ها رو میبینید، اینا کتفیش های دو رایدی، یکیشون اسپاتده یکیشون استرایپ. حالا من اسپاتده رو میخوام در بیارم. نکنین این پترن ماهیه، میخوام مثل دایناسور، میبینی بدنشو، اینا همه تیغ تیغی و با اینجاش اینو یهو میبندن و گاز میگیرن. گاز که یعنی نگه میدارن دستتو و خیلی هم تیزه. نکن این یکی دست من نکن، دست من نگه و گوش کن صدا رو. صداشون شنیدی؟ خیلی باحالن و بالای تیزی هنو. صداش هم دوربین ضبط کردیم. این برای سیستم دفاعیشه که میگه اولم کن دریست. من میگم چشم آبش هم باشه صورت موکوس